در شهر پراگ مراسمی افتتاح مرکز تحقیقات روسیه به نام بوریس نمتسوف برگزار شد. مؤسسه پژوهشی به نام سیاستمداری کشتشده به تحقیق سیاست، فرهنگ و ارزش‌ها در روسیه تمرکز میکند. سند تأسیس مرکز را نمایندگان دانشگاه کارلوو پراگ و بنیاد آزادی بوریس نمتسوف امضا کردند. دخترش ژانا که مرکز را تأسیس داده است، هدف پژوهشگاه را به رادیوی آزادی شرح داد. کشور ما همه‌طرفه به افکار انتقادی مخالفت میکند. نهادهای ما آن را انکشاف نمیدهند. ما میخواهیم فرهنگ افکار انتقادی در روسیه را برای روسیه حفظ کنیم و همین وظیفه اساسی مرکز نمتسوف میشود. بوریس نمتسوف که یکی از پیشوایان با نفوذ مخالفین در روسیه بود، سال 2015 در بالای پل در نزد کرمل کشته شد. هر سال طرفدارانش در اینجا جمع می‌آیند و یادش را گرامی می‌دارند. 5 نفر را در رابطه به قتل دستگیر کردند، ولی آنها میگویند که گناه ندارند. به باور بسیاری از طرفدارانش، بوریس نمتسوف را با امر کرمل کشتند.